میزی برای کار، کاری برای تخت، تختی برای خواب، خوابی برای جان، جانی برای مرگ، مرگی برای یاد، یادی برای سنگ. این بود زندگی. میشه تنهایی یک کوه آتش فشان شد و فوران کرد. میشه پر شد و لبریز و تحت فشار یه قلب شد و زرقان کرد. ریمیکس فامو دیگه خاطرم نیست زندگی کجاست، خاطرم نیست همه بادو، خاطرم نیست کجامو، از یاد میبرم لحظه هامو. ما چه غریبونه زندگی کردیم، هیچ جمعه ای قاتلم نیست، اسممون نپرس خاطرم نیست و بی اثرن تریاق ها، مسمومم دریاب. چه بادی میزد اون پاییز، عجب شلاقی میزد. تو گفتی که همه دیرن، چه مذاب بود طعم سینت. گفتم میرم یه طعم دیگه است، تو گفتی همه میرن. من مردم یا زندم دقیق نمیدونم، یه زمین خورده خاکی از دنیا به دور. بیخی زندگی شدم که بار پیچ و خمه رسیدم تهش، کشیدم بیرون کل زیر و بمش. و بالا هم که نمیتونم حرفی بزنم، موقع میکشم تا بمیرم دل نمیکن. گوش نشد به تنمون که تا حالا خورده، باختم هموناییم که تا حالا برده. ببین قانونش فرصتاتو پشت سر میذاریم، وقتی که تو رویاهات داری چشماتو میماری. ولش کن بابا بذار یه بارم دنیا ببره، نه به این که یکی تو سه تا گلون بزن. حسرت جفام واسه صاف واسطاده، ببین چیه با وجدان خودم داستان داره. این رسم روزگار مثل تن ماره، میپیچه دور دو دست و زندگیت ادامه داره. یه موقعی هست که حال هیچی نی، میذاری پیش بیاد جای پیش بینی. هرچی هر جوری باشه گیر میدی و به چشم میری تحت داف ویترینیش. ترجیح به خواب جا بیدار بودن، جا دویدن ترجیح باشه پات رو هم مثل اینا نیستی که تو کافه آرومن و اصلا واسط اندازه دال رام بوده. منم نمیخواستم اینجوری شکل، گاهی وقت خوب میدونی بیست کوچیکت، اونی هم که باش فاز پیاده روی داری میاد و تو جیبات هرچی نیست بو میکشی. شایدم من سخت میگیرم، شایدم من دست با هرکی میدم میره. تو اول ببین من چی میگم، بعد که حق نبود من نمیگم دیگه. من امشب دلم گرفته است، حتی اگه دنیا رو بزنی به اسمم. این همه فهمیدم بعد دیدم درگیر قلبای زخمی و سنگیدم. قبلا هم مرگ میترسیدم، اما حالا دارم از آدم و در میرم. همه چی دارم برام عادت میشن، الان فقط با پیاده روی راحت میشم. همه ما زندانی هستیم و همیشه تو حرفای احساسی غرقیم. همیشه میگرفتیم با دلداری گرمی و این حرفا باعث میشد احساسی ترشیم. اگه دنیا تموم بشه راه نمیمیره، اسرائیل تو دستاش داست نمیگیره، خونه خدا با گردباد نمیشینه. من اینا رو میگم و کسی اینو که علی گفت همین یه وری شد شرط بزمی توف به ته هرچی میرسیم هست. یه دری گفت مادرم ثابت کرده پدری شد. دیگه نوبت منه، اگه کم بذارم داری یه کمی افت. آخه البته آقام رفت، ماها درد میکشیدیم، با ما حرف میزد و دیگه ناراحت نبودیم. خانوم مورفین آرام بخش هیچ وقت نشون نداد با من زف. علی که دید همین داغونه پرسید چی کار میکنی با پولت خوش دید. گفت بارمون بگیره میرم یه جا که عشق قانون جرم نی، آسمونش از هوای آلوده پر نی. دیگه به مادرم نکنه یه صابخونه توهین. تو تخت خودت خوابیدی و راحتی، غذا دی وقتی داره و خوابت ساعتی. مدرسه میری شانست واسه زندگی بالاست نمیشه ردش کنی، دایی سخت نگی. یه بابا داری که مثل شیر پشت سرت، مامانی که قلبش با قلب تو میتپه. حالا بزرگتر میشی و میبینی زندگی چه تا آدمو خم میکنه، دایی سخت نگی. دایی قدر اون چیزی رو که داری داشته باش، زندگی مثل رنگ و قلم و تو نقاشی. رنگش کنی همونجور میمونه، نشه جاختشون تو بومت بخون، نشه سفیدی چشمات که روز خون بشه، نشه صورت قشنگت گلگون بشه. تا یاد بگیر همه چی رو تجربه کنی، ولی تو بعضی راه دیگه برگشت. سلام رفیق صدای منو داری، بگو به من که هم سر حالی. الان میخندی کیفت کوک که از سفرت بگو مزه ایشو نوشه. میگن اونجا جات خوبه مشتی، دیگه خبری معمول کشنی. بهشتی شدی خوش به حالت، میگن فرشته ها هم میدن مشت و ماله. اینجا همه چی عین قدیمه، چیزی فرق نکرده ولی الله کریمه. هنو خورشید میاد سلام میده میره، روزا میگذره هواش گوشه گیره. چیز تعریفی نیستش سیاه، عوض شد فقط لباس مشیا. رنگت هم که زد به چاک، راست میگفتی سرد خاک. محیط سنگین انرژی ها منفی، اصلا ندارم با زندگی هیچ حرفی. هوا دلگیر آسمونم ابری، لبم خندون اما تنم زخمی. یه دستم سیگاره یه سمتم دیواره، تکیه میدم به شلانه که بارون بباره.
کسی نیست واسم چتری بگیره، مهم نیست این تنم یه جای پرتی بمیره. تک و تنها تو خیابونا، نه اونا از ما راضی نه ما از اونا. یه خدایی هست اون بالا که کمک حال ما بوده تو همه این سالا. آدم ها چه زود عوض میشن، همین عوضیان که واسه یه من درس میشن. درسته بعضی وقتا خیلی سرد میشم، ولی خدا رو شکر یه امیدی هست پیشم. لرزم دورمو گم کردم خودمو، ولی تا کی مرد و من دیدم صبحمو. من باید بحث کنم هر دفعه تا بس کنی، ببین هرچی که هست دارم مال منه نه هست و نیست. طوفان رو رد شدم شروع فصل دو، وسط چویدم تمومش بر تو. این شده دست تو که هر دفعه یه دست تو میفتی باز پایین و میگیرم دوتا دست تو. تولدم سلامت پدرم که برد منو که قول هول داد که ببرم، قول داد که بذارم. شک نکن نظرم یه روزی میاد دیگی من از همه اینو بذارم، ولی خورونم سر جاشه فرودو میبرم، بازیو میبازم قبل اینکه ببرم. تو باید بشکافی روح چون تو، فدا کنی پوست و گوشت و استخونه. از بچگی بهم گفتن بزرگ میشی یادت میره، من کوچیک شدم و یادم موند و این یادم داد که واقعیت همیشه خلاف گفته هاشون خواهد بود. نقطه این آهنگ حالت روحی الان منه، نه خوشگله نه زشت نه عام پسند، نه واسه مهمونی خوبه نه توی ماشین وسط یه جاده پر از منظره قشنگ. نه خوبه نه بد نه درسته نه غلط، نه سیاه نه سفید خاکستریه. این یعنی رنگ واقعیت این که میگه کل زندگی بازیه. رویاهات میکشنت جلو، خاطراتت میکشنت عقب. چی میمونه ازت؟ یه چیزی میشی به عمق افکارتون به طول زندگی. میزنی به سیگار تون پجرام تا کم حرف نمیزنی. سمون بود که نه خسته ای دستت به قلم نمیره، تو هم مسیری پا میذاری یه طرفه میشه روت. زمستونات بی بهار شدی به هرچی دورته بی تفاوت. مثل کرمی که انگیزه تو سینش سوخ شد، عاشق تاریکی شد و پیلش مون. میگی پرشه با زبای خونه کاشکی، از گرمایی که بابا دیگه تو صداش نی، از زبری که تو شبت نبارید و صاف شد، خورشیدی که به تنت نتابید و ماه شد. تو که با خودت تو جنگیته میگی هیچی نمیزنه چنگی بده، پر درد تو دل تو نمی جنگی و اصلا دلیل این سنگینی تو نمیفهمی. نه یه لیوان بده به من، یه لیوان بری زمین، یه دونه دیگه بزن توی که از بچگی زدی. یه نگاه بندا به من، یه نگاه بندا به رو، یه نگاه بندا به زندگیت که اجبار مو به مو. من کلن شب بیدار، صبح بلند شم چیکار، دور پر از در دیوار، جایی آب خونک بد سیگار. من مخم تعطیلا رفتنت وسط تفریات، انرژی منفی زد سیاه، خوش گذشت زد زیاه.